والا صبحی انداختیم 3 روز شد که دستلاف نکردیم خانه میرم پس میایم دمیرا که 2.5 جیبم هم تیل خورد. چی میگه انگیمشان باز؟ انگار میگم ما چه خیر که شما لوفری میکنی لوچکی میکنی که چی میکنی غزال ما خبر نداره. پادر غیر نام خدا دیگه هیچ کس نمیماند. فهمید یعنی هر چی که جوان باشی ما خوب جوان بودم در وقت خود. با خدا گیت بچه باشد که مرا میخوان یا میزد. با خدا خوانده میش داده پس 3 پس چماندا بود. یعنی پرسان کردم به خاطر که در دکان زود جور میکنن یا خودت؟ والا دکان خوی تا کار که دکان خو آینه و شانه روغن ما یاد چه ما ساده کار. و امو 6 بجه باید برن ولی بعضی ها میگن نه ما باید 10 بجه باشیم. خب میگم نه خب چیزی قانون به ما اجازه میده امو رو باید شما به نام خداوند یکتا. وطندارای عزیز، بیننده‌های خوب آریانا نیوز و عزیزا و وطندارایی که در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش‌های ما را تماشا میکنین. سلام و وقت همه شما بخیر باشه. امید میبرم که امروز همچنان گزارش مرا برای تماشا کردن انتخاب کرده باشین. ما به گپ شما کردم، چیزی که شما بگین ما قبول دارم. امروز آمدیم به ارزان قیمت یا هم احمد شاه بابا مینه، یک نام دیگهش احمد شاه بابا مینه است، اما بیشتر مردم به نام ارزان قیمت این منطقه شهر کابل مشناسن و امروز میخواهیم که از اینجا برای شما گزارش داشته باشم، چون به دلیل اینکه چند وقت پیش ما اینجا گزارش داشتیم اما زیاد تغییرات آمده در بازار احمد شاه بابا مینه یا هم ارزان قیمت. چه خوب است که امروز در این گزارش با ما باشین. میخواهیم که با مردم هم قصه های زیاد داشته باشیم، ببینیم که دیگه وضعیت اینجا چگونه است. اینجا که ما ایستاده هستم، این سرک که پشت سر ما است، این سرک مستقیم به بنایی یا هم مترویان 4 رفته یا وصل ساخته. این سرک اینم اینجا را به بنایی یا هم مترویان 4. این سرک به طرف پل چرخی رفته. یک ذره یک بیروبار است دیگه، ناگزیر هستیم خیر کمره شور میخوره این طرف و طرف. این سرک ایره به این طرف رفته به پل چرخی و اینجا که بازار است بیروبار هم خیلی زیاد است. این سرک به طرف چهارراهی ماموریت، به طرف بطخاک و چند منطقه دیگه که چهارراهی بطخاک رفته با این سمت سرک رفته. تغییرات زیاد در اینجا آمده هم، اما یک چیزی که تغییر پیدا نکرده اینجا در جایشان است، همین کارگرای عزیز ما هستند که اینجا میاین به خاطر کار که اینا را یک کس پیدا شوه و ببره به کارگری. سلام علیک. جور هستی؟ شکر باز جان جور است. شکر. نام چی است؟ جنت گل جنت گل. گل هم هستی؟ هستیم دیگه تو حالی نیستیم دیگه. نه بگو گل است تو. دیگه خود ارزش بده. همین خود آدم دوست داشته باشه، نه؟ همین خود اگه دوست نداشته باشه دیگه را با چطور دوست داشته باشه؟ حالی خو اینطور است که دیگه گلا پیدا کردیم، خود ما زیاد رفتیم. دیگه چی رقم گل پیدا کنیم؟ حالی ما اشتکدار هستیم، 8 دانه اشتکی ماست. تو دیگه گلدار شدیم دیگه، از خودم از بین رفت. نه همیال هم گل هستی، دلت زنده باشه. دل زنده باشه خو حالی سرپرست هستیم دیگه، چیزی که خرچی باشه نیست دیگه. یک خرچی کنی یک چیز ببری در خانه، حالی میایم 10 روز 1 روز کار پیدا میشه دیگه پیدا نمیشه. در 10 روز 1 روز در کار رفت. 10 روز 1 روز در کار دیگه اینجا بیکار. تا 5 بجه میایم اینمی 12 بجه پس خالی خانه میره. اینمی کلش مردم اینمی ترس. همینجا روزانه سر این فلکه چقدر نفر میاد، چقدر کارگر میاد؟ میاد تا 700 500 نفر میاد، کارگر و استادکار اینمی مختلف. 1-4-500 نفر میاد. خود خوب است؟ خوب است بیاد. دانا جور است. خودت هم کارگر هستی؟ بیا در استادکار هستم. کاشیکار. استادکار چی؟ کاشیکار سنگکار. کاشیکار. چطور حال خیر برکت در کار کاشیکاری ها مانده یا نه؟ والا شکر است دیگه، ای تو مزه بیخی نیست. شکر باید بکشم ولی
امی گپی بیادر ما که دا روز یک روز کار پیدا میشه، 9 روزش بیکار هستیم. دمی هفته چند نفر در کار رفتید؟ در این هفته که هیچ نرفتیم و در دیگه سه شنبه یک 2 روز 3 روز داود خیل کار بود کار کردیم. چند میتن حالا به کارگر استادکار چند میتن باز از او پایینشه؟ حالی که ما هستیم بیادر که روزی 400 روپم باشه سر شکر میکشم و مردمم که است از این زیاد نمیتا. کارگر که است بیادر در روزی 200 روپم که باشه یعنی صرفه نمیکنه میره در کار. شما را خود جایتان تغییر ندادن؟ جای سابقتان همینجا بود نه؟ جای سابق ما همینجا بود، حالم همینجاست. این خوب است که حالا از جایتان خود دیگه جای نبردیتان. حداقل بسیار تغییرات آمده که بعضی کراچی ها و موترها یا را تغییر دادن ولی شما در جایتان هستین. بیا توکل به خدا. یک چیز است که همین کل کارها کم شده، تنها نه که مثلا کارگری، در کل کارها یک ذره ضعیف شده نه؟ صحیح گپ است. کل کارا می تو سقوط کرد. بخیر باشی. فامیل دار هم هستی؟ فامیل دار است. چند تا اولاد داری؟ 4 تا بچه دارم. 4 تا بچه دارم. 4 تا بچه داری؟ دختر ندارم. دختر نداری؟ کاش که می داشتی. کاش که می داشتم. تصمیم داری که داشته باشی؟ چرا نه؟ باشه که دستپیشی کنه به مادرت. نه من به خاطر همین زیاد خوشحال هستم که خدا عذر به خدا میکنم که یک دختر بده که مادرش یک خانه است نه؟ نه خیر و برکت هم زیاد میشه. بیشک همین آدم داره وقتی دختر به دنیا میاد خیر و برکت زیاد میشه. همین است. گپ تحقیقات است. قربانم. بخیر باشی. این کلگی دیگه اینجا کارگر است. همین کلگی کارگر است، بدبخت کارگر است. بخیر باشه. بسیار تشکر. خیر ببینی لالا. قربانت. رفتیم با ما. تشکر. تقریبا 8 ماه 9 ماه پیش که من به اینجا آمده بودم احساس میکردی که هر وقتی که همون وقت هم احساس کرده بودم حال هم احساس میکنم که شاید ما به جلال آباد باشیم، اما اینجا ارزان قیمت یا احمد شاه بابا مین است. این رفیق مسایی که آمد دمی پالیم استاد شد. جور هستی؟ خوب هستی جان جوره؟ تو خودم تو آماده گرفتی اما تو دمی پیشوری کمرا آمد استاد چیدی؟ نام چی است؟ نام احمد خان. احمد خان چی کار بار؟ کاروبار پلاستر میکنم. همین کارگری دیگه همینجا هستی که کسی؟ همینجا هستم، کارگری میکنم، پلاستر میکنم، هر کار میکنم. گفتن کارا ضعیف است. کارا ضعیف است، بهی کار نیاز اینجا. کاروبار نیاز. بخیر خدا مهربان است. تشکر. مهربان. بخیر باشه. در تقریبا 8 ماه پیش که من اینجا آمده بودم میخواستم صحبت بکنم با زلالای ما که آمد گپای من بیایم که سرک و رفته شه ما بر شما بگویم که اینجا چه تغییر آمده. اینجا چند وقت پیش بازار بود، غذاهای روی سرک بود، چندین نوع غذا بود، از ماهی و مرغ و چپس و برگر. اینجا بسیار بیروبار بود، حتی آدم بسیار به مشکل در اینجا میتونست که بیایه یا یک چیز بخره. بسیار بیروبار بود. گپی است که حال اینجا ایستگاه آوردن. بیاییم که همراه یک دریور صحبت بکنیم. همینجا چقدر وقت میشه این موترها را میبینین ایستگاه اینجا سابق نبود، حال اینجا آوردن. سلام، خوب هستین؟ تو بیا کمک که تصویرتان خوب بیا خیر از بیا ببخشید دیگه. حالی دریورها در موتر گرمیت نمیکنه که میشین؟ مردیم از دست گرمی. چطور کنیم؟ مجبوری است. مجبوری است. خیر حال موتر اینجا استاد که یک سایه بشی خود. کجا سایه؟ اینجا سایه است. اونو بیخه که دیوال این زیر بلبور. از موتر که وصل شدیم میگه چطور استاد است از کیسته؟ میبره. باز یک دو ماه دیگه بدوی که موتر خلاص. مجبور دیگه. یک کاروبار نیست دیگه. پشت موتر بوری پیسه کار داره بس چطور کنیم؟ بخیر باشیم. ایستگاه سابق اینجا نبود، اینجا تازه اینجا آوردن. نه بود، سابق هم بود. سابق اینجا نبود. نه و چی بود؟ اینجا بازار بود، کراچی ها بود، دستفروش ها. کراچی هم بود، تامی هم بود، در جمهوریت هم بود. اما در این قسمت خانه بود. نه بود، تامی جا بوده. این اگه بود هم اون طرف بود ولی جدا از خود داره اونجا در روی کلینیکی جام بوده. اوسون هم بود. او آدم همینجا ما به چشمایم دیدم که نبود. تو کالکی لاس کالکی چې موږ هم دا شټاپ ده پورې غاړه او دا غاړه
مخکې پورې غاړه ودرېدو بیا هغه نه دې پلو راواوښت بیا دلته ډېر ای دبای بیری بارک حتما گم شده معلوم نمیکرد دیگه کراچی های سنام کراچی و سنامی در مابین حالا خیلی گپ واضح شد از بس که وقت بیری بارک بوده این موترهای دم بین می کراچی ها یا معلوم نمیشه دیگه ها نمیگه بود این نمیگه دیگه گپ خو نبود نه دیگه حالا چقدر خوب صافکاری کرده صافکاری خود دست فروش ها را از کجا برده غرفه داده ایشانه کلشان اون دو از سرک بود طرف کلش غرفه داده است جای داده ایشانه با جای داده شد جای داده ایشانه خود جای رو ماندین کلشان پاسی سوتیر میشین میبینی حالا اون کل استاد ساله که پشت حالا خوب شده که یار از اینجا برده اونجا بسیار خوب شده یه سهولت آمده بسیار چه یک مریض می آمد کلینیک بیادر یک ساعت استاده میشد و یک ساعت اونجا بر تری ترن میکرد کسرا نمیداد شی نمیداد دست کراچی تا اونجا مریض میمرد حالا بسیار خوب شده بسیار خوب شده چند تغییر یک تغییر خو که امی دست فروش ها را برده دیگه چه تغییر آمده در بازار بسیار تغییرات آمد مثلا تغییرات آمده دیگه بسیار سرک پاک شد صفایی شد گندگی گم شد او بسیار مردم سهولیت آمدی دیگه یعنی خوب شده تغییراتی آمده که کاروبار گم شد از صبح دینه صبح استادیم تا بال ما یک دایی کار نکردیم یعنی کل موتر دمی لاین چند دانه موتر است 20 تا 15 تا این نمیتونه طرف بنایی میرین بنایی ما دربسی میریم موتر لاینی نیست دیگه نه لینی نیست دربسی میریم لینی باز از اون سنام از دست دیگه باز میره از اونجا میره چاره اول میره از اینجا میره حالا دربستی نکن لاینی برو که سواری بوری نمیماند در فروشگاه تایر تا میزنه چیز میکنه نیست اونجا موتر زیاد است مجبور از یک سبوری از دیگه خالی بیای دوام نمیشه دیگه کجا میشه تیل در کجا رسیده از خود دیزل است پترول از ما پترول است پترول چند انداختی امروز 81 روپه 78 هم است 81 هم است هر رقم است بازو تیل خوبش انداختی همه دایم از یکم تا میگه با تانگ تیل کار میکنی دیگه مجبورم تو کنی حالا اینی کاکا 2.5 کار کرده 500 تیل انداخته 2.5 از جیبم داده چطور خبر داری کاکا راست میگه ولی صبحکی انداختیم 3 روز شد که دسلاف نکردیم خانه میرم پس میایم در میرا 2.5 از جیبم تیل خورد چی میگه ینگه میشن باز انگار میگم ما چه خیر که شما لوفری میکنی لوچکی میکنی که چی میکنی خزال ما خبر نداره اعتبار نداره حتما اعتبار سر خدا خورده اعتبار نیست پیش میکردیم تقریبا 5-6 تا 7 میکردیم اول دیگه که میمیم ساعت میشیم که چیز نمی باشم گشنوتش نه پس خانه که میرم می خامخا تل میخوره بیخی دیگه حالا اعتبار هم خلاص شده اعتبار سر خدا خورده بیخی اعتبار سر خورده دیلک اعتبار نیست پیش یک 5-6 تا میکردیم کار نمیکنیم میگه شما چی میکنی خیر روزه گم میکنه گفتم میرم دمیجا دیگه سر خدا در سنگلات میزنیم که چیزی خدا کنه دیگه چند تا اولاد داری مال خدا 8 تا نام خدا این خو اینا رو 8 اولاد که باشه اقتصادم ضعیف باشه این روزگار چه رقم پیش میره روزگار دیگه نمیتونه از دیگه خدا خیر کنه دیگه گازی که بدتر نشه حالم شکر است بیال شکر است چشم دست جور است جان جور پاچایی است صحیح است امنیت صحیح است چیز این یک کاروبار چیز نیست دمش این هم جور شوه دقیق اولا دمی هر روز دمی گزارش ها من میگم که خدا توفیق بده امارات که همین مشکل هم حل کنن این مشکل که حل شد دیگه ما هیچ مشکلات نداریم خب بچه دوست نیست غر نیست دیگه چیز نیست حالی اولادا خانه که میری یک پیسه خرچی مرچی واره چطور میگی با ما خدا که میسه امروز است که چیز نه شکر خداست میشه و یک چیزی خواه شد دیگه روزانه خودت نمی سه روز است که چی کرد سه روز است که ولا اگه دسلاف کرده باشم فهمیدی میگه از کراچیوانا پرسان که بیا پرسان کنه بیا گپ بزنی بیا مشکل خود نداره بیا پیش بیا به خاطر شما آمدیم بر شما آمد بیا مشکلتان بگی خب هر صورت عالمی امی بچه‌ها مکتب میخوانن پنتون میخوانن شکر الحمد یکیش از 12 فارغ شده او دیگهش صنف 5 صنف 6 دیگه امسال دیگه بربسال صنف یاف میشن دیگه پرترک دختر هستن دیگه نوام بند خواه شده نوام در خانه برششته بیا خیر خدا مهربان از کل چیز جور شود فضل خدا بعد کدام جوی او رفته باشه باز میره ایتا نمیپایه تا آخر نمیپایه جور میشه قدر قابل تشویش نیست تشویش ما به خاطر پرسان کردم از اولادایت که این خودت یک موتر داری یکم تا میگه والا موتر بخرم کار کنم نه در موتر اش نمانده یعنی این بچیم که 12 خلاص شده است اونجا یک دکان است روز 200 روپیه که از دکاندار شاگرد است
اینمو چیزی میشه و اگه چیزی خدا مهربان است دیگه بر الله باخت سپردیم که چیزی الله کرد دیگه بیا چی نمیشه. بخیر باشید. جور خوب باشید. خدا نگهدار. خدا نگهدار. بخیر باشید. پرسان کردم. سلام علیکم. جور هستی؟ بخیر است. پای سر پای دور دادی دیگه میجا هستی. مزه در کار بار رکشا مانده نه؟ نه والا کار کجاست؟ من تو از صبح که آمدم سیر پا کار کردم تا. از صبح تا بال سیر پکن. والا. یک کمک دفتر باش که تصویرت خوب بیاید. نه. وال نگویی که از جای مرا خسته. رکشا از خودت است؟ از خودم است. چند خریدی؟ این 2600. 2600. 2600 دلار. دلار ها. کم افغانی. دلار. 2600 دلار خوبه در موتر میده. والا این قیمت است. مالی کجایی است؟ ایندی است. ایندی است. باز مصرف از موتر کده کم است. یک ذره کم است ها. خوب است داره. از موتر کده زیاد فایده می. ها زیاد کار. مثلا روزی که زیاد کار کرده باش چند کار کردی؟ زیاد کار کنم 300 400 میمونه ولی. تیل کشیده دیگه. ها تیل خوب است. تیلش پیسهش کشیده. بدون است تیل. بدون است. 300 400 میمونه. در بستی زولای نیست اردوش. در بستی کجاست حالی که زیاد رکشا است بیخی لاینیم پیدا نمیشه. در این بازار خیلی زیاد است نیست؟ رکشا زیاد شده. بیکار شد مردم چی کنه دیگه حالی همین رکشا مانده که چی کنه مردم. همین رکشای دروازه نداره. حالا خود گرمی است. گرمی است حالی زمستان شد دروازه داره. دروازه داره دروازه جور میشه. منتظر برف باران هستی که آمد دیگه دروازه‌اش بسته کن. دروازه هم جور میکنه. بخیر باشی. همین دربسته که مثلا از اینجا تا بنایی بری چند میبری؟ بنایی 20 روپیه کرایه است دیگه. تا بنایی که چند نفر میبرن؟ 5 نفر 4 نفر میشن. 100 روپیه. 100 روپیه. اگر تا موترای دیگه رو بگی شاید 1.5 صد. او 30 روپیه میگیره از یک نفر. او 1.5 صد. 1.5 صد میره. تشکر. زنده باش. خیر. خیر باش. اینی موتر کجا میره بچه؟ سینمای پامید؟ کرایه ازی چند است؟ 30 روپیه؟ در پا نمیشه؟ نه. چرا؟ ولی اینجا ایستگاه سیامت استاد کردی سواری رم؟ استاد کردم عرض. عرض از سر سرک است؟ نوش جان. ما از اون قسمت سرکی که به طرف بانایی میرفت به این سمت آمدیم، به سرکی که مستقیم به طرف پل چرخی سرک رفته که بازابق به طرف جلال آباد هم راه رفته. پشت سر همین جان کس به طرف چاره‌ای ماموریت و به طرف بادخاک رفته. در این سرک هستیم. بیشتر گفتم آدم احساس میکنه که در جلال آباد یا در پاکستان باشه، چون نام خدا اینجا از موتر کدر خیلی زیاد است. رکشا این طرف بازار است، اینجا گر است، جرا فروشی است، خیلی حتی چیزایی که من نمیفهم این چی باشه صاحبش هم نیست، یعنی رقم بوروار است. بیاییم که پیش کاکای انگشتر فروش بریم. سلام علیکم کاکا، جور هستی؟ چای خوب برات بطلبم. نفهمیدم چرا؟ گفتی چی کرد چی برات بطلبم؟ چای بارت اینمی با دیدار خدا خوب خورما چای برات پدر میطلبم.
دیگه کدام چیزی دیگه میخوری برات میطلبم، چیزی خدمت باشه ما حاضر هستیم. خدا کم نگه مردم ارزان قیمت چقدر میمون نواز است. مرز عظیمی شهر کابل هستم، مرز ارزان قیمت نیستم، از کارتینا هستم، شیخ محمدی هستم. کل عمر مدمی کابل تیر شده است. اصل کابلیستی دیگه. اصل کابلی است، دیگه جای از پدر نیک از دوره امان الله خان در نمیجا خانه دارم. نام خدا این از امو دوره. آی سرک اول نیست، اینی قبرستانی از ما مردم است، همین پامرکی قیرکس. خیلی خوب جایداد هم دارید دیگه زمین. والا جایداد زمین با خدا غیر آسره خدا دیگه هیچ چیز نیست. بیشک خب آدم هر چی که داشته باشه یک روز از این دنیا رفتنی استیم کل ما و شما. بالکل نمیمانه ولی آدم مثل خودت شکسته باشه. پدر غیر نام خدا دیگه هیچ کس نمیماند. فهمیدی هر چی که جوان باشی، ما هم خوب جوان بودم در وقت خود. با خدا گیت بچه باشد که مرا میخوان یا میزد. با خدا خوانده میش داده پس 3 پس چماندا بود. دگال این پیر شدیم، پدر 70 سال عمر ما شد. اینی جنگشتری را سودا میکنیم با یاری خدا. با امید از خدا میجه شیشتیم. شو یک 50 روپیه یا میشه یا نمیشه، گی 100 گی 200 گی پیسه کرام نمیبراید. این میجه شیشتیم با یاری خدا که خدا چی میکنه. روزا بیگاه میکنی بیگار روز. پدر دیگه چی کنیم؟ شک بخیر باشه. یک گپ خوشم آمد گفتی که تو جوان نبود که مرا چپا کنه. لاگ زده باشه با خدا این حالم پرسان که می نامش آدم گپ بزنم، من میخیزم میگم بانی هم مردی هم میزنم. دمی سن سال. با زور خدا مال خوب جانتان زور مرا نداره. اما باز اگر ورزشی باشه پالوانی کردی؟ نه پدر والا پالوانی نکردیم. اما مگم نفر چپا میکنی؟ با یاری خدا با حکم خدا. خدا می جنگ دور داشته باشه. الهی امین از این جنگا خب پدر این در این حالات رسیدیم. خدا دیگه در افغانستان بیخی جنگ نبیارد، یک آرامی را بیارد کمی مردم کل آرام باشن. خدا می طالبا را به خیر آرامی خیره و می کل مردم اسلام بیارد. مردم ولاد دوام میکنه کارامی شو. پدر بسیار کشت و خون بسیار دیدیم، قتل دکوا رفتیم آمدیم پاکستان، افغانستان، ایران، یک طرف دیگه طرف. پس نمی خاک خود از ما نشد. نه ملک مردم از کس نمیشه پدر. بخیر باشید. بسیار خوش شدم. راستی من اول نامتان یادم رفت پرسان کنم. نام ما مسافر خان. مسافر خان. پدر. از همین خاطر زیاد هر جای رفتی مسافر شدی؟ والا پدر خود هر جایی که رفتیم میگی نام تو چرا تو مسافر است؟ گفتم هر هست دیگه، خب مسافر هستم، نام ما مسافر است. اگر جای میره میگی خو نام است نیست، میگم است، باز نمیشتم. نام مقبول است. این پدر این بیبی که تذکره رو تو رو نشان گپت بکن. دیگه پیش ما اینمی گپت خودت کل گپت به میال به خاطر از اینکه کل بینندای ما که گزارش همین بینه و اعتراض کمی هر گپ را که میگی کلش صحیح است. تو نیست که ما بگیم سند بیا. نه چرا دروغ بگیم پدر از دروغ. یعنی پیش ما صحیح است، کلش فکس است. بسیار تشکر. خب امی کار انگشتر را چقدر وقت است میکنی؟ والا پدر یک 16 سال میشه. همین کار یک رقم تو چی است؟ یا کسی که علاقه داره زیاد برش با ارزش است، یا کسی که مثلا علاقه نداره یک رقم هیچ خوش نداره که ببینه. چه رقمی است همین کار؟ پدر خود شوق است. یک آدم شوق میکند 2000 1000 5000 تا 20000 هم میخرد. این تو مردم است که دانه 50 روپیه 60 روپیه میخرد، از ما خود قیمت با نیست. خب مقصد روز بیگاه میکنیم همی 100 1.5 180 و 70 و 50 و 60 اینمی ترا سودا میکنیم. شک همیال چی داری در اینجا؟ این پدر اینمی کلش انگشتری های بدل است. اینی موراس، اینی یگان ذره نقره میخرم، یگان مشدی را میخرم، اینی تر چزا را میخرم، یگان بنگلی بیاید اینی ها را میخرم. اینی هم گوشواره است؟ نه پدر ایره تیکه میگن اینجا. مارتیکه؟ ایره دمی جای خود میمانن مردم ها. در اینجا؟ آه این برای زناز دیگه؟ خود زناز کار امو هم میفهمن حساب کتاب. بالکل این از اون سابقه است؟ این سابقه چیزاست. این چند قیمت داره؟ این پدر والا قیمت نداره، بر نمونه اینمی جا ماندیم که اینمی کسی نقره بیاره، مشدی بیاره، قران بیاره، اینمی نقره را بیاره، مورا را بیاره،
از پیشش میخریم. خب باز خودت چی میکنی رقمی؟ ایری که میخرم با زرگرا یگان نفر دیگه که کار داشته باشد باز میخره. سرزا سودا میکنه. این نیست که کاربار است یک چهره پزی باز برو طرف زد. خدا مهربان است همی کاربار است یا 100 یا 200 یا 1 رپا نمیماند. خب بیلی خدا شیشتیم دیگه که خدا چی میکنه. بخیر. باش یک چیزی را از خود پرسان کنیم کاکایم. یعنی ارزان قیمت میگن باز احمد شاه بابا مینه اینا هم پسانش هست دیگه. والله پدر من یک قدایج بلد نیستم. یک ما اصل در کابل بلد هستم. اینجا یک بلد نیستم. طرف کارتینا. کارتینا و 4 دیگونان کار جای بگوی. ما 10 سال دیمازنگ بندی خانه رو در وقت ظاهرخان داود خان تیر کردیم. این که چی گپ بوده دیگه او را پرسان نمیکن. او دیگه راز است. شاید که تامنوش جانت دست فروشار از طرفی تر آورده حال جایتان صحیح است خوب شد. خوب است گزاره میشه خوب است. مقصد گزارش خدا خیر بده. چای میتلبم پدر براردیتان. با خدا خورما میارم خوب چای تلخ بیارم. خدا کمت نکنه. خدا کمت نکنه. تشکر. بابا خدا. تو از خودت از کجاستی؟ من از کجاستم؟ من از پروان. از پروان از کجا؟ دیوالی، جمال آغا، سید خیل، تاگان. گلبار. از گلبار است. از این کوتل با او طرف این تا سیاگرد قربان هر طرفش ما بلد است. شک به خدا میال جمال آقا و دیوالی آره گفتی مربوط کاپیسا میشه. او خود کاپیسا سی طرف چیز نه پولایت پروان چارکار و این گلبار جبل سراج. جبل سراج گلبار است طالب. پدر چی دورای را تیر کردی ها؟ که جوانای شمالی ایت کدی مردم هم 10 سال دیمازنگ تیر کردین پدر. خدا کنه که پس تکرار نشه اونم زندانش دیگه چیزایش خیره. صحیح است؟ پدر خوش آمدی آقا خوش چای نخوردی ولی ما خوش میشدم. فکر کو خوردی؟ بخوری برتان میاره. فکر کو خوردی؟ دیو نیست خدا رحیم کریم. ای نخیزی از جد خدا نگهدار. خوش آمدی. با عزت باش خدا نگهدار. بیایم ما شما هم دمی بازاره که من قسم بریم که دیگه کیاره پیدا میکنیم. نام خدا اینجا قبیره بار است. همین کراچی ها کلش عمد سرک است عمد گلدان سرک و حالا خب میفهمین اقتصادا ضعیف شده هر کس به خاطر یک چارپا برآمده که یک چارپا پیدا بکنه. در اینجا سلمانی های سیار هم است در این قسمت. کاکا سلام علیک. جور هستی؟ بخیر هستی؟ بخی خیرتی؟ شکر. خسته نباشی. بارکت خوب است؟ شکر الحمدلله. چیزی پیدا میشه؟ شکر. از دکان ها کده ایش چیزیات پیسه میمونه یا نه؟ مقصد همی شو روز خودتی میگیم شکر. این تو دکان که بگیری خب پورا نمیشه؟ نه دکان ها کرا داره چی داره. نمیشه ده. باز از این جای پیسه میتی؟ اینجا شروالی اینجا مورد نمیمانه. این تخته مورد ما میبره که یک چیز دیگه. یعنی خب فعلا پیسه خو نمیتی؟ نه چیز نه. همین یک ریشه چند جور میکنی؟ 30 روپیه. موی سره؟ که موی سرم کسی 40 روپیه میده کسی 30 روپیه میده. یعنی هم 30 و 40 یک 70 روپیه 60 روپیه میده. شکر الحمدلله. بخیر باشید. با چطور همین پاکی و صفایی ویایش خو مراحت میکنی؟ باری که پل نو سوار میکنی خلاص. خیر ببینی. گپ به این نیست که بیادر دکان است یا سر سرک خو مقصد دکانم من نمیقه سامان نیست. یعنی خودت معلومات بگی. یعنی دکانم من نمیقه سامان نیست که خودم معلوم سامان است. و محافظتش هم از دیگه اتنی که سامان. اونی سامان است دیگه. یعنی کاکای میگه که من پاکی و صفایی را مراحت میکنم. ها؟ و نسبی من نظافتی پاکیز دیگه که بخونه که پاکی نظافت جز ایمانه. جز ایمانه که من نظافت خود نگاه کردن بتونم داشت چی خرید کنم. پیش از این دکان داشتی؟ عالم شکر دکان دارم. بچه هم هست. دکان سلمانی است. خب وقت بخاطر یعنی باقی سیم. گه جواز میاد، گه مالیه میاد، گه چیز میاد، دادو باقی سیم. اونو باقی داری. خو یکی حالا به پیسگی هم از یک دکان نمیشه دیگه. یک چند نفر باید کار کنن. کار یک چیز شود. میشه. کاکا خود خوب است؟ شکر. تشکر. همیشه میایید اینجا؟ همیشه. در دکان نمیری؟ نه وطندار بوده میشه. به خاطر که وطندارت؟ بله.
میگه یک چهار پتا که بیگانه شه و این وطندار شه. وطندار بشه. بله. امی این سابقه در وطن ما از این زیاد بود. از سالهای قبل زیادتر به می شکل مردم همو ریش و موی خود جور میکرد. ما 100 خانه ولس داشتم در قشلاق. خوب مردم بودین، خوب کتیمام کمک میکرد، ما کتیزو کار میکردیم و خدمت میکردیم. دیگه اینا لیجام. در کدام قشلاق در کجا؟ در لغمان، دریا لیشنگ خوب. دریا لیشنگ. اون وقتا باز تو میگشتن نه؟ سلات میداد و پیسه میداد. خمی کار. کوچه به کوچه دیگه میگشت. پلان او هم که تیت پاترک شدیم مام تو. اون وقت باز به جای پیسه چی میدادن؟ سلات میداد. آسر میداد. آسر. گندم برنج. گندم و برنج. گندم و برنج میداد. او خوب بود یا این خوب است؟ والا او خوب باغ بود دیگه ولس خوب باغ است. اینجا کرا است، اینجا یک چیز است، دیگه چیز است. او باغ. پیسه. اینجا پیسه نگذاره. اون شو اگر شو کرا خانم باقی است. باز وقتا خوب بود که امی زیاد آرامین بود یک ذره. وقتای سابق در قشلاق‌ها که امی سر ریش خود جور میکردن باز گپی بود که بسیار قدر عزت هم داشت و امی تمام قدر عزت داشت، محمود ولس هم داشت. حالی هم داره، نمیگم خود وقت صمیمیت ها زیاد بود. یک چای هم می آورد، یک نان هم می آوردن پشت دروازه ها. هر چیز. بخیر باشید. بسیار تشکر، در کارتان برکت. خوش شدم بسیار زیاد. راستی نگفتی که چند سال همی کار میکنی؟ ای از این کار ما خود پلان 61 سال هستم. از این کار دیگه امی از بچه‌توب دیگه اینمی کارم ما ولسی پدری ولس. ازم بچگی دیگه. پدرتان هم سلمان بودن ها؟ سلمان بودن. امی یگان تا که بچه‌ش کم میبینه نباید ببینه، به خاطر که اینمی سلمانی ها که نباشه یک هفته آدم چی جور میشه؟ انسان تو به خودش است و تربیت فامیلی خودش است. تربیت ما احترام داریم بر کل، بر قوم هم داریم، بر ولس هم داریم، بر حکومتش هم داریم، دیگه هم داریم، کل داریم. او که نداره. خیر باشه. در چند دقیقه می سر ریش جور میکنید؟ 20 دقیقه میاد دیگه. یعنی پرسان کردم به خاطر که در دکان زود جور میکنن یا خودت؟ والا دکان خو ایت کار که دکان خو آینه و شانه روغن میاد چه سلما و ساده کار. یعنی خودت روغن و موی چیزا نداری؟ ولی شانه نداری؟ نه او شانه منو روغن می بکار ما ماشین می. خو علی دایجه د شانه یعنی روغن موی چیزا نداری؟ نه ما روغن نمیاری؟ نه روغن می برما بودن این سفیرشان بچه خیلی نیست. خب بچه جوانا نمیاری؟ خودش امی همسن سالای خودت دیگه. بخیر باشین. بسیار تشکر. سلامت. ببخشید که وقت تا گرفت. خدا ببخش. خیر باشین. جان. چه داریم چه؟ بسیار تشکر. خب ما به منطقه بلاک 8 هستیم. اینی پارک که میبینین این پارک مردانه است. اون بعض بچه ها اونجا یگان تا معلوم میشه که کرکت میکنن، دیگه کسی دیده نمیشه. اما یگان دلیلی که ما به منطقه بلاک 8 آمدم این بود که حدوداً 1 سال قبل اینجا پارک زنانه ساخته شد و 1 سال قبل به بهره برداری سپرده شد از طرف شاروالی کابل. اما این پارک زنانه است. رقمی که گفتم یک چیز دیگر هم میگم. خب خدا خیرشان بوده که دمو زمان ساختن پارک جور کردن، اما چیز دیگه که آدم آزار میته ای است که شکایت نیست، فقط در حدی که این قسمت کثافات سرکا به یک شکل که ما اصلا خوش نداریم.
سرکا خامه در این قسمت اگر در پهلوی از این سرک اینجا هم قیر شوه و باز این پارک زنانه کت سرک دیگه باز بسیار مقبول معلوم میشه. باز خوش آدم میاد که در اینجا قدم بزنه. امیال یک موتر تیر شد چقدر خاک باد کرد سر ما خود نه خود سر حمید جان. خب این پارک که ببینیم بسیار مقبول ساخته. بیایم که بریم داخل پارک. این در اینجا هم نوشته است که 12 ناحیه خب ناحیه 8 ناحیه 12 گذر 8 اون بلاک 18 خیزینه و زانگر تفریحی پارک. لوحه‌اش هم اینجا زدن. بیایم که داخل بریم. نام خدا این پارک بسیار به شکل اساسی همون وقت که ساختن ما این طرف نامده بودیم به خاطر گزارش و خواستیم که در این گزارش امروز ما که احمد شاه و مامینه یا هم ارزان قیمت آمدیم گفتیم یک دو سه دقیقه اینجا را بر شما به تصویر بکشیم. یک قسم موانع‌های بسیار خوب در دروازه‌اش است. کسی میاد باید یگان تا که بازی کمک نابلد میباشه تو مستقیم تکر میکنه. حالا ما نابلدی نکنیم. او پنجره است که یکی خویی از بر خاطر موانعی که از اینجا میگذرن و دیگه که پنجره که در اینجا است این قسمت او بر خاطر که بسته میکنن اینجا. بیا کال تو تکر نکنی. سلام خوب هستی؟ جانک جور است؟ بخیر هستی؟ بیا کت خودم تو قصه کده بریم. جان جور است؟ بیا داریم پالیم بیا. نام خدا این پارک بسیار سرسبز بسیار مقبول و در پالویش ببین چه قسم سطل کثافات‌دانی ساخته که خدا کنه باز مراد کنن. امی اول نام تو برام بگو. نام جلال الدین است. از ولایت کاپیسا هستم. کارمند سرسبزی هستم. اینجا خدمت میکنم. او داری خیشاوری او گلار. یکی دیگه من از هموطنان خود خواهش دارم. در پارک میان اشتگاه خود میارن چیز گلار میشکنن. هر چی برشان میگم یا گپای میگن ایره با ما ساخته ما با ما زن هستیم پس ما میکنیم. خالی شما چرا میکنی؟ خب گپ زده نمیشه سیاست را دیگه همی نظافت مراد نمیکنن. خواهشم از این است که هر کسی که میگه میاد نظافت مراد کنن دیگه کدام گفتن گپ مهم اینمی است. امی جان خود تا از اون رو میرفتی خوب نبود خوب خیر است از این طرف خوب است. خب یک چیز دیگه است شما ببینید این طرف گلاره. ما همیشه گفتیم در گزارش‌های صبح زندگی هم سر این پاکی صفایی سرسبزی زیاد گپ زدیم اما چقدر خوب است که ما همیشه این قسم در قسمت نگهداریش حالا هر حکومت هر نظامی که حاکم می باشه جور میکنه وظیفه ما و جلال الدین جان و شما اینمی است که ما در قسمت پاکی و صفاییش توجه بکنیم. جلال الدین جان خو نمیتونه که شما فقط یک سره هر چیزی که خوردین در هر جای بندازین بیا کی طرف بریم و باز جلال الدین پاکش کنه تو نمیشه. این میالی شما میبینی که این پارک پاک صفا است ولی دیگر که بیا این میجه جای پایتان پیدا نمیکنه به خاطر از اینکه مردم زیاد میانم دیگه کثافتای خود زیاد میپرتن در پارک. یعنی خواهش دارم که جلال الدین قارن اساسی. خب چند سال است که خودت اینجا وظیفه داری از سرسبزی وظیفه داری در اینجا؟ ما در اینجا یک ماه میشه که من اینجا آمدیم خود تبدیل میشه فعلا چوکیدار چیز نداره که اینجا باشه به خاطر از اینکه غرفه ما نداریم در اینجا همین غرفه که بیاره چوکیدارم تعیین میکنیم که اینجا باشه. باز هر کسی که یک ماه کار کرد باز یک ماه دیگه همکارای ما تغییر تبدیل میشه او بازو او داری چیز ما این می رقم کار میکنیم باز دیگه همکارای ما میکارم میکنن او داری شو دیگه قیچی کاریش بالاخره می خیشاویش میکنیم ما. هر کسی که میاد بالاخره مسلکی است دیگه میفهمه یاد مسلکی بی مسلکی بخش خودتون. بله یک چیز دیگه را برام بگو در پالی از این چند پارک دیگه هم از زمین ارزان قیمت نه پارک بلاک 4 است. خب پارک بلاک 4 بلاک 4 هم است بلاک 3 هم است او بلاک 13 هم که داریم از کل پارکای ما کده که بلاک 4 پارک ما زیاد کلان است یکی بلاک 13 یعنی یک 3 4 پارک داره. خب بلاک 13 هم که است یکیش مردانه است یکیش زنانه است. زنانیش که کلان است او مردانیش که خرد است. خب پارک هم دیگه کسی نظافت مراد نمیکنه در اون پارک هم از اینجا که دوجه باز زیاد مردم اگر چمنش هم سرسبز است میتونی شما بری دیدن هم بکنی اون پارک هم که ببینی واقعا بسیار مقبول پارک هم است. خب ما همیشه این میالی هم بچه هم موجه کلشان خیشاور شروع کردن چمنه پاک میکنن دیوال ویداز کلشون خیشاوی شروع او داری ما شروع این پاد چمن ما دیگه یعنی فقط او کار داره این رگاو بتی اون سرسبز رگاو نباشه دیگه هم خوش کرد یکی دیگه از این مردم ما میگیم بیادر این چمن تر است
دمی چمن نگرده خیره، ولی یا فرش خدا میارن یا خواهش دیگه این است که می فرش خدا در چمن ما نبیارن. به خاطر از این چمنی که از اگه فرش در سرش انداختی ما شما نفس کشیده میتونیم، ولی اینمی ای هم نفس داره در سرش که این فرش انداختی این خودش دیگه خفه میشه، خفه برای این ازی میشه که خودش گنده میشه میموره دیگه. وقتی که مرد دیگه خود چمن خشک میشه. چی گپ گفتی به خدا دقیقاً اون رو که سرش انداختی یک رقم اونم چی میگن اما بخار این بخار دیگه خودش بام که میشینه نام خدا یا خو وزن من سنگینه دیگه خو امی چمن مرات چمن باید بکنه. یک زیاد نگوییم کردی ما را از کدام جای دیگه کش نکنن ها. نه خب بیادر خو امی واقعتش امی فرشه که میندازن ما بسیار جگرم خون میشه. به خاطر از اینکه سرسبت باشه خوب است یا اون موجه فرش انداختن اون موی اجازه روش نمیکنه. گرچه برشان بگی میگن نماز خود نماز چوکی داریم پیاده رو کلام داریم تو فرچه که دادم پیاده رو پرتی بشینی خود 4 تا پیاده رو است خیر است کسایی که من از دیگه پیاده رو استفاده کنه و اینمی چیزا را که مراد کنن ما از وطندارای خود خوش میشیم. قربانت بسیار زیاد تشکر. اینکه جلال الدین هم قصه کردین چه خوب گلای چه خوب سرسبزی چه خوب چوکیکای ساختن در این پارک. اینا چوکیکای سنگی است ها داریم 4 تا. بیا جلال الدین جان در پالیم بیا. اینی دروازیش بشینیم همینجا اجازه است. 3 تا اینجا داره یک تا بالا دروازه داره. دروازه‌ش هم بین کل چیزش و ما به خاطر از زیاد دروازه رو واس نمی‌کنیم که اشتکا زیاد میان خرابی میکنن. ما 3 تا دروازه رو بارشان واس میکنیم. ما مزید دروازه که امی وطندارای ما چیز نشن. بس آمد نشن. حال یک چیز دیگه رو بگو که هفته چند روز زنا میان اینجا به تفریح. اینجا صبحکی واس میشه 5 بجه صبح واس میشه. یک تعداد میان ورزش میکنن. خب باز تا 8 بجه می باشن. 8 بجه که ما میم در کار خود شروع میکنیم دروازه رو بسته میکنیم سیاسرا میرن. باز ما 3 بجه پارک واس میکنیم تا 6 بجه پارک واس می باشه. با 6 بجه بسته میکنیم به خاطر از اینکه چوکیدار ما نداریم. خب اگه چوکیدار هم داشته باشیم دیگه پارک زنان است باید هم هر چیز قانون هم باید مراعات بکنن. خب همون 6 بجه باید براین ولی بعضیا میگن نه ما باید تا 10 بجه باشیم. میگم نه خب چیز قانون به ما اجازه میده امور رو باید شما دل جلال الدین جان بسیار درد بود. از اول که داخل شدیم که شکایت کرد تو و این نمیجا. خب این هم یک محبت است شکایت نیست به نظر من. وقت جلال الدین میگه سرسبز باشه خواهیدش به ما و شماست. بله خدای نخواسته کدام دشمنی نداره که کسی یا که مردم ما داریم که برشان میگم خب امی کارا نکنی این میال این چمن ما پاک و صفاست ولی دیگر ما از دستی که پلاستیک و چیزی که میخورن جمع کردن ما خسته میشم برشان میگم ولی از این گوش که درآمد از این گوش میبره. بسیار تشکر. بجای از اینکه یگام ذره چی میگن کثافات خونی یگام چیزایی که میخرین پشت شده اینجا پرتین یک کار دیگه کنین. هنوز کاملا از خانه یگان ذره خوردنی آوردین برای جلال الدین هم یگان ذره بیارین. یعنی از این کارا کنین که بیادر هم آدم از پیشتان خوش باشه. ما از کل بیادرای خود خوش هستیم از خوارای خود خوش هستیم ولی همین قانون هم مراعات کنن. زنده خوب باشی بیادرم. پارک بلاک 8 دیگه. پارک بلاک 8 زنانه. بسیار تشکر. خب یک چند تصویر از این پارک ببینین. اگر امکان داشت ما به جای دیگه هم شما را با خود چکر میتم در این گزارش. اگر امکان نداشت باز خداحافظی خواد کردیم. یک چند تصویر خیلی زیبا از این پارک زنانه بلاک 8 ببینیم. به طرف ساعت هم دیدم تقریبا نصف روز شده. نان و چاشت هم نخوردیم. ساعت هم 1:30 بجه است. چونی گزارش بر شما آماده ساختیم. خدا کنه بدلتان بوده باشه یا احمد شاه بابا مینا یا ارزان قیمت. امروز چند بخشش رفتیم و تصویر کشیدیم. اونجا را به شمول پارک زنانه که 1 سال پیشی پارک ساخته بودن خیلی مقبول است واقعا.
یعنی نسبت به پارکایی که در مکریاناس و در بعض جای دیگه است واقعا اونا مقبول هستند و این پارک هم خیلی مقبول است. به هر صورتش خداحافظی میکنم تا فردا که در یک بخش دیگه از کابل بر شما گزارش می داشته باشم. خداوند یار و نگهدار همه ما.